3 2 1 چیم؟ ترکیده زوری میخواد خنده بگیره. خب یعنی یه دور ثانیه شما چرخه میشه یه دقیقه. من آدمی خیلی بدیم، همه چونو هضم میکنم، کسی از من انتظار نداشته باشه. تموم شد. من آدم بدی هست. های داوودی دوباره من در این ویلا تا حالا ندیدم یه بار ما بخندیم الان نامه رو بده خوندی؟ کمی بعد به نوبت و تک تک در کنار اسب تروی رأی خود را اعلام. پس دیروز بوده دو نفری که رفته من که بودن. زورم گفتم. در دیروز خزانه ای ما نداشتیم اینجا که بخوام الان نگرانش باشیم. دقیقا. منم اینجوری فکر می‌کنم چون تا حالا تو روز رای گیری نداشتیم. چه فیلمی بازی کردم؟ 24 ساعته اینو تو خودت نگه داشتید. این شکلی نیست واقعا. بار دومی بود که من اینجا سورپرایز میشم. خب اوکی من تا دیدمت بهت گفتم. سعی میکنم این به بعد خیلی سیفتر باشم و همه حرفامو بهش نزنم چون نمیتونه جلوی دهنشو خیلی نگه داره. فرصت انتخاب تو حق داری هر کسی رو اما انتخاب راجع به سحر نگرانی هایی برام شکل گرفت. لحظه رای گیری چرا گفتی؟ به خاطر اینکه خودتو سفید بکنی. حکم بازی رو گفتم همونجا 7 تا رأی واسه خودم خریدم. شرایط روز به روز واقعا داره سخت‌تر میشه. تو خوبی؟ خداش نه. مسابقه است و بازی. خب قبلش برای نمیدونستم تو آپر چه اتفاقی قرار میتونستی باز نکن. کلی با بچه‌ها شیر میکنه. فکر کنم شاید سروش دلش بخواد سحر الاخر رایم ساحل. ساحل دستشون درد نکنه. بقیه رو راضی کنه که منو حذف کنن حتی اون موقعی که مجبور نبود. به نظر من بی‌عدالتی بود این حذف شدنه. واقعا دلم نمیخواد برینی. الان حاضرم از کل جایزه بگذرم، از خودم بگذرم، هر چیزی که میشه ولی ساحل نره. بچه‌ها اگر که حرفی ندارید با ساحل خداحافظی کنید لطفا. موضوع هم دیگه باشیم. اصلا انقدر اعصابم خورده از دیروزا. سر سحر حرکتی که کردشتم پرام ریخت. الان همه نسبت به من بی‌اعتماد شدن. تعجب نکردی خدایی گفت؟ من اینو میخواستم جلوی بچه ها بگم ولی سحر که مجبور بود بهم رأی بده و رأی دومم من بودم. من اون لحظه‌ای که برگشت گفت یه لحظه نگاش کردم و فکر میکردم که مثلا نمیگه بازم. چون من حتی اومدم بهش کمک بکنم، بهش گفتم که به نظر من اگه دوست نداری شما توضیح نده، برو تو، یعنی نگو این صحبت رو، نگو که اون تو چه اتفاقی افتاده، به خاطر اینکه میدونستم که بعدش
به هر حال خب همه یه موضوعی از طرف خودش خوشه، ولی بعد دیدم نه، خودش مثل اینکه از قبل برنامه‌ریزی یه سری چیزها رو کرده برای خودش. و متاسفانه میگم من چند روز بهش فرصت دادم و خواستم طبق منطق پیش برم، ولی انقدر بی احترامی ها کرد پشت دوربین، جلوی دوربین و یه سری الفاظ رکیک به کار برد و دیگه شرایط جوری شد که یا اون باید میموند یا من، یعنی من یا باید به خودم رأی میدادم یا به اون، چون دیگه این ماجرا باید تموم میشد. از اینجا به بعدش به نظرم هی داشت بزرگتر میشد. اصلا چرا دادنش بیرون بکن؟ همون من واقعا دلیلش رو نمیفهمم. چرا مثلا چون 4 تا حرف زده به شوخی آقا مثلا من آدم بدی هم مثلا فلانم بسارم اونا آقا شد دلیل. به نظر من بی‌عدالتی بود یه ذره. دقیقاً اینکه تو بیای فکر بیاری یه آدمی بدجنسه به خاطر اینکه من از قیافه طرف این وایبو میگیرم که طرف بدذاته بدجنسه. تو کجا تو چطور میتونی راجع به بدذاتی و بدجنسی آدمو قضاوت کنی؟ چای آوردم گفتم چای بخورم صحبت کنیم. صدای روزا زدم که گفتم که با هم دیگه صحبت کنیم. حالا یه سوء تفاهمی که حالا نمیم سوء تفاهم براش پیش اومده چی، حالا بالاخره اونم یه حرفایی داره دیگه. آره. بیاد صحبت رو بکنه ببینیم که نظر اونم چیه. نه ولی میگم واقعیت من همه چیزو گفتم دیگه، واقعا بیشتر از این میدونی نمیخوام چیزی رو توجیه کنم. اگر عاقل باشید و متوجه دیگه باشید تکرار این هم تو رو اذیت میکنه هم بقیه رو داره اذیت میکنه. یه اتفاقی یه تصمیمی گرفته شده بوده دیروز. این که دیگه شما باید تصمیم بگیرین که چه جوری نسبت به این برداشت کنید. میدونی اگر عاقل باشید متوجه میشید که واقعا کاری که من کردم صادقانه ترین کار بوده و اومدم رو بازی کردم دیگه. من دارم به خاطر تو دروغ میگم دختره. خب بعد الان از دیشبه من ناراحتیمو بهش بیان کردم، باز از دهن این و اون من دارم میشنوم میگه که روزا داره خودش رو خوب میکنه. نه کی گفت بهت همچین حرفی رو؟ با هومن صحبت کرده. نه من چکیده زنم. روزا داره خودش رو خوب نشون میده فلان. نه از روزا نه. میگه از روزا ناراحت نباشین، ولی خب درسته من خودم رو خوب نشون نه نمیدم. اینو من شنیدم که اومد داشتش تو رو مبرا میکنه. من نمیدونم هومن حالا شاید هم اشتباه این حرفو زد چون من اونجا بودم. من الان خودم میدونی که اخلاقم طرفدار نمیخوام صد سر بدونم، ولی موردی رو که من شنیدم صبح این نبود که گفته باشه روزا اومده خودش رو خوبه کرده. گفتش که مثلا شما اصلا از روزا نباید به دل بگید چون روزا ناراحته که من باعث شدم که اون بره زیر سوال. من اصلا باهاش صحبت به خود منم همینو میگه. منم الان تعجب از صبحم کردم. 2 بار اومد به من گفت مثلا میخوام قبل چکین باهات صحبت بکنم. گفتم باشه. رفتم خودم مشغول کردم. اومدن اونجا دوربین بذارن. گفتش که من میخوام مسعود به ما اضافه بشه. گفتم حالا دارم ورزش میکنم. از اون پشتم زدم اومدم بیرون. اولا که بی احترامیش انقدر زیاد شده بود که دیگه گفتم ولش کن رأیو میدم. دوما که سحر اومد با هم صحبت کرد و من اینجوری حساب کردم که اگه اون به من رأی بده خب و من رأی ندم یعنی حالتش اومدم حساب کردم. اینطوری میشه که سحر و من و سحر یک رأی میاریم نفری و خب اونی که میره سحره و خب اینجا من بیشتر مایلم که سحر بمونه تا ساحل دیگه به خاطر حاله مشکلاتی که به وجود اومده. بعد من اصلا با زندگی شخصی طرف کاری ندارم. شاید یکی از کسایی که اینجای اصلا تو زندگی شخصیش اصلا خلافکار بوده. میدونی چی میگم؟ من اصلا به من هیچ ربطی نداره پیشینه یار کسی که اینجای من دارم باهاش بازی میکنم. من از طرف چیزی ندیدم. وگرنه اینکه تو زندگی شخصیش چی بوده چی کار خانواده‌اش کیه خودش کیه چه مشکلی داشته اینا به من ارتباطی نداره. چیزی که من دارم اینجا میبینم اینه که به کسی آزاری نشه، حداقل با من که میگم. چون من دیشب گفتم میدونی تختامون کنار هم بود و اینکه جفتمونم آذر ماهی جفتمونم متعدد 1 سال یه وایب خوبی ازش داشتم و احساس نزدیکی بهش میکردم. واقعا اصلا دوست نداشتم بره. با این که گفتن من واقعا خودت میدونی دیگه خطردار بود دیگه. بالاخره هر کسی شاید منم اگه بودم میگفتم اوه
الان پلان سحر اینه که باید به یکی رأی بده. همه هم به خودشون شک میکردن که نکنه به من میدونی. آره. و ممکن بود که همه یه بک بزنن، میگن خب آقا ما بکمون رو بزنیم، سیومون رو بکنیم که اگه هر کدوممون خوردیم اون طرف مثلا اون کسی که سیو کرده دیگه. و این به خطر من، یعنی به ضرر من تموم شد. قبول کن صادقانه رفتار کردم، اما من دیگه اونجایی که گفتم اوکی اگه واقعا تهش قراره برم بیرون میرم، ولی حداقل بگم و برم. این چیه؟ من مشکلم باش اینه، اولا که سنش کمه، یک، البته دلیل نمیشه که اگه سنش هم کم باشه، ولی سال من بزرگتره. خب باشه، ببین به یه سری ها نمیخوره، یعنی نمیخوره که یه سری کارا رو بکنن. این فشاری که دیروز اومده روش، کلا هم اخلاقش، استراتژیش اینه که من زودتر بزنم، زودتر بزنم تا نزنم. مثلا این چیزه، آدمی نیستش که مثلا بخواد چی بگم تو حالت نرمال مثلا بیاد یه کاری انجام بده، ولی از ترس حذف رو داره. راه حل بعدی این بود که اون رأی نده. خب که در این صورت حتی با یک تک رأی هم اون میرفت بیرون. و دیدم اصولی ترین کار و منطقی ترین کار اینه که من رأیمو به خاطر سیاستی که داشت به کار می‌برد و پشت دوربین فحاشی می‌کرد و جلوی مخاطب چیزی نمیگفت، از خودش تصویر خوب ساخته بود، من نمیپسندم این کارو. به خاطر همین بی احترامیاش این رأیو بدم. من دیروز به الناز در مورد تو صحبت کردم. میدونم من آدم نتی هم صاف صحبت میکنم خودم، ولی چون که چندین بار من اومدم بهت گفتم که بیا با هم دیگه صحبت کنیم. خودم به تو گفتم از شبی که محسن رفت بیرون، گفتم که بیا با هم صحبت کنیم. فرداش گفتم با هم صحبت کنیم، بعد از ظهرش گفتم با هم صحبت کنیم، دوباره صحبت کنیم، هی گفتم صحبت کنیم. اینا همش رفت جلو، تو نیومدی صحبت کنی، یعنی با من صحبت نکنی. یه حسی من بهم دست داد، گفتم که خب این احتمالاً تیم کشیه وقتی که اصلا نمیخواد بیاد با هم صحبت کنه. آخه نه دیده شدنه نه پول واقعا ارزششو نداره که آدم بخواد این کارا رو کنه. من واقعا اصلا پرام ریخته روز اون کارو کردش. یعنی چی تو منو داری خراب؟ من دیشب به الناز میگم الناز همون لحظه که سحر گفت تو در مورد من چه فکر بدی نکردی در مورد من که این روزا داره فیلم بازی میکنه؟ گفت چرا واقعیتش کردم. خب طبیعیه که من بخوام بهش حس بی‌اعتمادی داشته باشم، به خاطر اینکه این دوتا با هم دوستن، از قبل دوست بودن. و توی اتاق دخترها روز اول روزا گفتش که من به سحر گفتم هر اتفاقی که اینجا افتاد، هر چیزی که پیش اومد، ما در نهایت با هم دوستیم. و اینا باعث میشه که من هر روز فکر بکنم در موردش و نتونم اون اعتماد رو داشته باشم. من از روز اولی که اومدم مثلا تو زندگیم انقدر حرف نزدم روزانه، ولی انقدر مورد اتهام قرار گرفتم سر یه سری شرایطی که پیش اومد و خب یه سریش هم خودم به وجود آوردم که دیگه یه ذره خسته شدم. میخواستم اینو سر نیل وقتی که بچه‌ها همه جمع بودم بگم، ولی حالا خصوصی اول بهش تو گفتم. ببین این که دونه دونه، ببین دقیقا منم همینو میگم تو باید از طرف یه چیزی دریافت بکنی تو بازی، بگی این آدم داره تیم میچینه، این آدم داره رأی الکی میده، این آدم داره برخلاف جمع حرکت میکنه، بدیش بیرون. هیچ کس هم ناراحت نمیشه از اینکه طرف رفته. ولی این که تو میای فکت میاری که طرف، من اون روزم گفتم که مثلا حالا روی من بچه‌ها گفته بودن که این چون مثلا حالا احتیاج نداره یا حالا هر چیز دیگه ای، یا اینکه دوباره روزا دیشب گفتش که من شاید ساحل رو انتخاب میکردم به خاطر مسعود گفتش که منم اگه بودم شاید ساحل رو انتخاب میکردم به دلیل اینکه احساس میکنم که گفته من اگه اینجا برم ناراحت نمیشم. و این چه حرفیه؟ طرف تو صحبتای طرف منتظر این طرف یه چیزی بگه سری بگیرین دستتون. من هم گفتم ناراحت نمیشم. خب بالاخره یه بازیه، باید جنبه داشته باشین دیگه. هر تایمی که تو می‌خواستی با من به صحبت کنی اینجوری بود که مثلا میگفتی صحبت کنیم، گفتم اوکی الان میرم، مثلا میام یه کاری دارم، میرفتم اونجا دوربین میومد، الان باید مثلا پلان روزمرگیتون رو بگیریم، الان آماده شین سریع میخوایم بریم نهار، الان میخوایم بریم. هی میدونی اتفاقای اینجوری افتاد، بعد هی تو چالش‌های عجیب غریبی افتاد اونجا، یه سری داستانا بود. بعد من آماده شدنم خب با شما زمان فرق میکرد. مثلا اون تایمی که من میرفتم تو آماده بودی اینجا منتظر من بودی، من میرفتم اونجا تا موامو درست کنم آماده بشم، پلان ویدیو در میومد، پلان بازی در میومد، یا میومدم حرف بزنم سحر برو رپورتاج. میدونی هی این چیزا به هم خورد که مثلا باعث نشه صحبت کنیم.
کار سحر رو که اصلا تایید نمی‌کنم. این اتفاقی که افتاد میگم غلطه دیگه، غلط. همین اتفاق در مورد کی افتاده؟ در مورد سروش. یعنی حرکتی که سروش انجام داده اومده به تو گفته، شاید از نگاه تو به خاطر کسی که ناراحت بوده باشی یه کار مثلا خوشگل و قشنگی باشه، اما فرض کن الان جای سحر و سروش تغییر کرده و احساسی که محسن پیدا کرده احساسی که تو نسبت بهش داری. آخه اصلا یکی نیست. اونا یه روز از خزانه‌شون گذشته بود. من 2 بار این بازی رو، یه بار از امیررضا یه بار از سحر، قبل از اینکه بخوایم بریم رأی بدیم خوردم. ولی الان که 2 بار رفتم خزانه و این روزها داره میگذره و سروش باعث حذف شدن 3 نفر تا الان شده، تا الان فقط 3 نفر رفتن، 3 تا رأی هم سروش داده. الان اگه تو اون موقعیت قرار میگرفتم و سروش به من میگفتش، اصلا خوشحال نمی شدم و با رفتارش اصلا حال نمی کردم، چون اصلا این قشنگ نیستش که تو بری به یکی رأی بدی و بیای دوباره بگی. اون موقع هم اگه خوشحال شدم فقط به خاطر این بود که نمیدونستم تو چه بازی قرار گرفتم. فکر میکنم که کار درستی کرده باشم و در نهایت هم که بچه‌ها هر کدوم مخالف بود واقعا خوشحال میشم که با یه اسم دم اسب تروی منو از اینجا جدا کنم و برم خونه، چون دیگه واقعا مغزم نمیکشه. حس میکنم خیلی از ترامه‌های گذشته‌ام دوباره تکرار شده، یعنی حس تنهایی، حس خیانت، حس حتی دوستی، چه منفیاش چه مثبتاش. چیزایی که من یاد گرفته بودم که یه سپر بذارم جلوم و محافظت کنم ازشون که دیده نشه، ولی اینا دیده شده و یه سری احساسات منفی هجوم آوردن رو و خیلی شرایط سختیه. مثلا اگر تو بری خزانه دلیل نداشته باشه کسی رو حذف بکنی، میای روی اون حرفایی که من حتی به شوخی زدم ولی به مزاج جمع خوش نیامده دیگه، درسته؟ و این چیز بدیه که داره بینمون پیش میاد. آره دیگه، دقیقاً اشتباه ساحل، چیزی که میخوای بگی دقیقاً اشتباه ساحل میگه حرف زد. آره، صادقانه، بدون سیاست، بدون که فکر بکنه چی بگه چی نگه، یه سری حرفا رو حتی به شوخی من خودم هم مثلا تو ماشین مسیر کنار من نشسته بود دیگه، میگفت من بدجنسم. آره میگم آره اینطوری با هم دوست نشین، مثلا فلان اینطوری دارین با هم دوست میشین، نمیتونین کسی رو حذف کنین. به شوخی داشت میگفت، پشتش میخندید مثلا. که واقعیت اگر اتفاق دیروز هم برای من نمیافتاد، باز هم من با اینکه حالا مثلا شاید 1% 2% با ساحل هم فاز نبودیم، هم فکر نبودیم، باز هم واقعا بهش رأی نمیدادم. مگه شبای دیگه به ساحل رأی دادم؟ مگه شب من حتی به محسنم رأی ندادم، با اینکه خیلی روش گارد گرفتم، خیلی روش مثلا عصبی شدم از کارش. حتی ما با روزا و امیررضا و سروش که رفتیم تو اتاق شب رأیگیری محسن با هم کلی صحبت کردیم که آقا این کارو بکنی، و واقعا مثلا من الان خیلی هم ناراحتم از این که اصلا چرا اینقدر اشتباه کردم و اینقدر مثلا قضاوت کردم ساحل و هی فکر می‌کردم الان ساحل فقط به من رأی بده. سو رفتاراش اینو نشون میداد که با من حال نمیکنه و من گفتم الان ساحل به من رأی میده و مثلا چیز نمیشه. من گفتم خب بیایم به ساحل رأی بدیم، که بعد بچه‌ها گفتن اصلا ساحل به امیررضا رأی نداده، متوجه شدیم رأی نداده. گفتم اوکی، خب پس ما امشب بچه‌ها گفتن خزانه است و باید به کسی رأی بدیم. نباید به سروش میگفت. قبول داری؟ اصلا این که به سروش میگه، من که اول میگم به هیچ کی نباید میگفت. دو هم اگه قرار بود به کسی بگه، من فکر میکنم آدمای دیگه هم بودن اینجا که میخواد بره بگه. سروش نقطه مقابل ساحله. به من میگه به تو گفتم، میگم اوکی به من گفتی، ولی من چند بار به تو گفتم نگو. این دقیقاً نشونه تیم و تیم کشیه به نظر من، چون در مورد همه چیز با هم دیگه صحبت میکنن، دیل میکنن و بعدش میگن که نه اینطوری نبوده. خب الان اتفاقی که دیروز افتاد باعث شدش که ساحل رفتش بیرون و ایشون هم یک رأی رو که میخواست به یه نفر بده براش یه دلیل ساخته. میگه که آره من اومدم به دوستم این کار انجام بدم، منم میتونم با یه نفر مثلا پایه مثلا دیوونه بازیاش باشم که بخوام بگم رفیقتم، اما نباید این به قیمت خراب شدن یه آدم دیگه باشه. من چند تا سوال میتونم ازت بپرسم؟ آره حتما. سوالی که تو ذهنم بر خودم شکل گرفت. یک این که سحر که این قضیه رو در میون گذاشت؟ دیروز تایمش کی بود؟ فکر کنم دیروز بعد از ظهر بود، قبل از بازی و این داستانا، یا ظهر بود یا بعد از ظهر. بعد دلیلش هم بهت گفت که چرا داره به تو میگه؟ چون من ازش پرسیدم، گفت به 2 نفر گفتم و من دلیلشو پرسیدم، حالا یه توضیحاتی داد، دوست دارم از زبون خودت هم بشنون اینو. خب دلیلش اونجوری که من دیدم این بود که خب واقعیت اینه که من بچه‌ها رو فرستاده بودم اونجا دیگه. یعنی
به نظرم یه حس دینی میکرد که خواست خب به هم بگه که تو این لطفه به من کردی، به من اعتماد کردی و در مقابل من این اتفاقی که افتاده رو میخوام با تو مشورت کنم و به تو بگم که چی کارش کنی. یعنی از نظر من نیت قلبیش این بوده. این اگه تیم کشی نیست چیه پس؟ اون روزم دارم فکر میکنم اون روزی هم که جریان رایده اول افتاده بود بالای 3 بار در روز اومد با من صحبت کرد. مسعود اگه نزنی میزنم. مسعود تو نظر چی بی؟ الان ما میشیم 5 نفر. چند گفتم سر اینقدر نرو با این صحبت نکن، یکم آروم باش تا شب. بذار من دارم فکر میکنم میخوام اصلا چیه که اگر واقعا هم اون شب غیر هیچ که دیگه نمیاد حرف بزنه. همه اومدن سوال کرد، همه اومدن گفتن اوکی تایید، داشت میرفت بیرون همون موقع هم ساحل. الان اتفاقی که افتاده اینه که ساحل شده آدم خوب به نظر من و هر کسی که رفته از اینجا شاید تو هم نظر من نشته باشه. ببین دیشب مثلا ساحل به من و الناز و تبسم میگه تنها با امیررضا تنها کسایی که من اینجا باور دارم شما این، بقیه دارم با شما بازی میکنن. با حرکتی که سحر کرده ممکنه اون به تو به حالا سروش که هیچی قضیه شده به بقیه هم شک کرده باشه دیگه. اگه بحث تیم کشیه، اگه بحث بازی کثیفه، بگیم ما هم در جریان باشیم. یعنی مثلا من اگه بخوام خودم بازی کنم، خودم بخوام تیم درست کنم، یه کاری میکنم هیچ کی تو این ویلا نمیتونه بمونه. همینطور ساحل. ما نخواستیم این کارو بکنیم، خواستیم تمیز بازی بکنیم. الان خودت نسبت به این که مثلا ساحل رفته چه حسی داری؟ یعنی آروم شدی یا نه حس میکنی که هنوز استرس داری؟ چجوری حال خودت؟ اگر قرار باشه اینجا هر کی هر حرفی میزنه شوخی بکنه، خب الان رأی کی داد؟ سحر داد. میتونیم این برداشت رو بکنیم که سحر داره زور میزنه برای موندن تا آخرش دیگه. مسلماً من از ناراحت کردن حتی ساحل که با هم خیلی به مشکل خوردیم خوشحال نمیشم. اگه خودش نگفت بله. خب پس اینم یه فکتیه که خودش گفته. چیزایی که ساحل گفت و بیرونش انداختن. الان هم سحر داره همینو میگه تو رو خدا منو حذف نکنید، من تا آخر باشم، فلان باشم. باید دیده بشه. و انگار اصلا این وایبی که از دیروز از که رأی‌گیری شد هممون همین وایبو گرفتیم. اینکه هر تلاشی ممکنه این آدم بکنه که بخواد حذف نشه و اینجا موندگار بشه. موافقم. من احساس میکنم سحر و سروش با هم توانی کردن و با هم بستن که رای به حذف یک سریا بدن. الان در حال حاضر حتی میتونم بگم که من رایشون نیستم، تبسمم رایشون نیست. اگر این چیزی که فکر میکنم درست باشه، میتونه هومن رایشون باشه و بعد از اون ممکنه بیان روی من یا تبسم. و حال خوبی هم ندارم واقعیت. یعنی میگم که شاید درستش این بود که خودم برم از این ماجرا، ولی حس خوبی ندارم دیگه. کارم درست بودن نظرم. یه نفر داره اینجا استراتژی پیاده میکنه، بازی میکنه، بقیه دارن بازی میخورن. این قشنگ نیستش. ما با هم دیگه نشستیم یه صحبتی کردیم از روز اول، الان 3 نفرمون هنوز چی نشده رفتن. و تو گفتی که من میخوام با ساحل صحبت بکنم، مثلا فرصتش پیش اومد که باش حرف بزنی؟ من سر ماجرا چون از اول من با ساحل به مشکل خوردیم با هم، من 2-3 بار پا پیش گذاشتم، باهاش صحبت کردم راجع به مشکلاتم و بهش گفتم و تا یه حدودی هم حل شد مشکلات. خب ولی دیگه این مشکلی که به وجود اومد، اولا که بی احترامی که جلوی دوربین کرد که وسط حرف من پا شدی و رفت، در صورتی که من حرف بدی نمیزدم. من فقط چیزی که تو ذهنم بود و مشکلی که داشتم باهاش داشتم مطرح میکردم و اصلا ادبیات بدی نداشتم و اصلا قصد اذیت کردنشو نداشتم. یعنی نذاش حرفم تموم شه، پا شد یه چیزی گفت و رفت. میدونی چرا دیشب بعد از اینکه رای ده شدم ناراحت شدم دیگه رفته بودم خودم؟ به خاطر اینکه خب رأیی که میدونستم سحر داده هیچی نیست، اما بعد از اینکه رأی دهی تموم شد فهمیدم که با 2 رأی رفته بیرون. تازه فهمیدم اینجا چه هماهنگی‌هایی صورت گرفت. این هماهنگ کردنه برای من دوباره نبود. یعنی مثلا احساس کردم که من با این تصویری که مثلا درست کردم در مورد
دو نفری که اینجا خیلی بهم بود. بالا من با تو که اومدی صحبت کردیم، با خودت هم یه باگی تو از تو دارم تو ذهن خودم، دوست دارم بعدم بگم، الانم نمیگم. ولی با تمام این تفاصیل حرکت اتفاقی که افتاده سحر الان برای من دیگه آدمی نیستش که روی حرفش حساب کنه. منم بهش گفتم. متاسفانه خلاصه اون اتفاقی که نباید میافتاد بعد از چند روز اتفاق افتاد. البته نباید میافتاد که میدونستم یه روز اتفاق میفته، ولی فکر نمی‌کردم که من یک رو یا یک تصویر دیگری از یکی از نزدیکترین کسایی که تو این ویلا دارم ببینم. سری آخرم داشتم با مسعود صحبت میکردم و میخواستم که این کارو شاید انجام بدم، ولی شنیدم که ساحل گفته که نه، من دیگه نمیخوام همچین کاری بکنم، نمیخوام باهاش صحبت بکنم. و خب منم با توجه به تجربیاتی که داشتم از قبل با در ارتباط با این آدم گفتم خب من کاری که لازم بوده رو کردم، الان که خودش نمیخواد صحبت کنه، خب پس من اصلا برای چی باید برم همچین روی بندازم که بیا با هم صحبت کنیم. گفتم من نمیگم بهت اعتماد ندارم، میگه تو به من بی‌اعتماد شدی. گفتم نه، من بهت اعتماد دارم، ولی به این فکر میکنم که من روزا الان میخوام یه چیزی به سحر بگم، به نظرت سحر میتونه جلو دهنشو نگه داره یا میتونه نمیتونه؟ به نظر من این خیلی واقعا بی‌عدالتیه. سحر احتیاج داره، پس باید اینجا بمونه. نره. یعنی چی؟ یعنی ماهایی که ما مسخره ایم اومدیم اینجا؟ ساحل حالا عصبانی شد، اولش رفت توی اتاق ولی بعد اومده بود اینجا نشسته بود، با هم دیگه صحبت کردیم. من دقیقا همین سوال ازش پرسیدم که میخوای باش صحبت بکنی یا نه با سروش، که گفت واقعا الان انقدر عصبیم که نه نمیخوام صحبت بکنم. گفتم خب اینجوری که نمیشه، مثلا باید بالاخره مشکل حل بشه دیگه. خب اینم قشنگ یه فکته که سحر داره زور میزنه که تا آخر برنامه بره و ممکنه بی دلیل منو حذف کنه، تو رو حذف کنه و هر چیز دیگه که اون تا تهشو بره، وقتش برسه، و هر کسی که بتونه کنار خودش نگه داره که تا بتونه یه قدرت بیشتری داشته باشه، تعداد رأی بیشتری داشته باشه. این وایبا به من داده. این نشون میده که تو هر کاری میکنی که تا ته برنامه باشی و این اصلا نمیتونه به من حس اعتماد بده. هنوز ازش دلچرکینم، اصلا هر حرفی هم بزنه دیگه اون حس خوبه رو به من نمیده. من حتی باهاش حرفم زدم همش داره قانع میکنه. یه چیزی که اشتباهه دیگه، قانع کردن نداره. تصمیمیه که گرفتین دیگه. ولی ساحل هم برگشت گفتش که حالا من این صحبت‌ها رو که باش کردم انگار مثلا یکم قانع شد و گفتش که حالا امروز نه، چون حالم خیلی بده، بذار ببینیم فردا چه اتفاقی میفته. یعنی منظورش این بود اگر حذف نشم این صحبت رو با بچه‌ها خواهم داشت. وایبی که گرفته بودم و سر من ناامید کرد. آره دیگه 2 نفر رأی دادن، حالا اون نفر دوم کیه؟ من بین 2 نفرم. حالا من یه حدس بیشتر ندارم، اونم طبق گفته‌های تو کاملا موافقم. من اصلا اینو قشنگ نمیدونم که ما از روز اول اومدیم نشستیم اینجا با هم صحبت کردیم، گفتیم که تیم کشی نکنیم، رأی ندیم. میام باید از صبح پا میشم، تمام روابطی که از قبل داشتیم با هم داریم، ولی اگه قرار باشه چیزی رو بخوام در میون بذارم با کسی که امکان داره سرنوشت یه موضوعی رو عوض بکنه، ترجیح میدم آخرین نفری که متوجه بشه تو باشی. دلایل خودم دارم و تو اصلا حق ناراحت شدن نداری، به خاطر اینکه شما یک بار یک مسئله رو نتونستی نگه داری و منجر شد به یک حاشیه بزرگتر که الان هم داریم. من اگه جای تو بودم کارش اشتباهی نکردم کسی نمی‌فهمه توضیح بدم. چرا می‌خوای از صبح با من حرف بزنی؟ اصلا چه ارزشی داره که من الان بفهمم یا نفهمم؟ تو اصلا چه ارزشی داره بیا من بغل کن بگو خوب تو رو خدا، اصلا برای من الان چه ارزشی داره؟ از طرز حذف نشدن سروش رو ازش استفاده کرد و با اطمینان بیشتری می‌خواست به ساحل رأی بده. مثلا فکر کنم من می‌خواستم این کارو کنم، من بیام جلوی شما فیلم بازی کنم، نگم ساحل بره بیرون، بازم الان صبح پاشیم شیک چه خبر فلان، به نظرتون ساحل کی بیرون کرد؟ اینجا من باید مورد بی‌اعتماد به من بشی. میدونی چی بهت میگم هومن؟ نه اون جایی که من میام میگم، وقتی میام میگم خودم رو لو میدم دیگه، بعد بگی آقا گفته به بیچاره دیگه کاری که باید انجام بده. ولی محسن این کارو کرد، محسن نگفت،
نگفت شب دوم خزانه پیش اومد دیگه. سروش دید بابا واقعا همه دارن میگیدن رو ساحل بیچاره، عذاب وجدان گرفت. بدون هماهنگی اون محسن اومد گفت کارو درستی هم کرد، وگرنه واقعا ساحل بعد 4 روز زودتر از اون امروز دیروز دیشب میرفت. چرا بعد 4 روز زودتر میرفت؟ به ناحق تر میرفت. میدونی چه؟ به هنوز شاید محسن اینجا بود و داشت با ما بازی میکرد و خیلی اتفاقهای دیگه. ما نمیدونستیم که کسی فکت رو محسن نداشت، کسی به محسن رأی نمیداد. تو به محسن رأی میدادی؟ نه. اگر صحبتی در مورد زن ستیزی میکرد رأی بهش میدادی؟ نه نمیدادیم. مریض که نبودیم، همه با هم بسته بودیم. اصلا قشنگ نمیبینم اینو که تو بیای این حرفا رو بزنی. از اول رأی همه بچه‌ها رو بذاری رو خنثا بودن که خیالت رو راحت بکنی، بعد شروع بکنی ریز ریز تیم بچینی، برای خودت آدم جمع بکنی. و تو اگر که قرار بوده که سر ساحل بیای مثلا عادلانه رفتار کنی، چرا به من نگفتی؟ چون میدونستی من به ساحل رأی نخواهم داد. چرا به تو نگفته؟ چون میدونست که تو با فکر خودت. چرا به امیزا نگفت؟ تنها چیزی که میتونه واقعا بهش فکر بکنم الان در این لحظه اینه که با هم بستن. حتی میتونم بگم که روزا هم ممکنه فیلم بازی کنه که بگه که من آرم، یعنی میتونم بگم که روزا هم با سحر بسته که من اگر چیزی میگم تو جمع با تو دعوا میکنم تو ناراحت نشو. من به خاطر اینکه اینا فکر بکنن که با تو نیستم این کارو میکنم که بین جمعشون قرار بگیرم و متوجه بشیم که برنامهشون چی خواهد بود و اگر پلن چیدن ما در جریان باشیم. یه نفرمون باید بین مثلا من و تبسم قرار بگیره که متوجه بشه. یه موقعی مثلا من یا تبسم اگر رأی داشتیم بفهمه، به سحر یا سروش بگه، اونا زودتر مثلا یکی از ما رو حذف بکنه. چیزی که من الان فکر میکنم همینه. سیاست کثیفی رو شروع کردن. واقعا از رفتنش خوشحال نیستم و حس تأسف دارم. آرزوی موفقیت میکنم براش، چون به نظر من خیلی دختر قوی و مستقلی بود و کاراکتر خودش رو داشت دیگه. ما صرفا کاراکترمون خیلی با هم فرق داشت، وگرنه مشکل دیگه ای نبودش. هیچ کسی نمیتونه بیاد منو مجبور بکنه یا اصلا به من بگه که من عقل ندارم، شعور ندارم. چرا تو به خودت اجازه میدی بیای به من مثلا بگی فلانی رو حذف کنی، ما فلانی اینطوری باشه؟ خب اصلا این خودش داره بی‌اعتمادی میاره. تو اگر میای این حرفو به من میزنی، 2 روز دیگه میری اون حرفو راجع به من به اون میزنی. کاملا موافقم و مطمئنم که این اتفاق خواهد افتاد. سحر رو چند ماهی بیش نیست که میشناسمش و اینجا بود که خیلی به هم دیگه نزدیک شدیم، با هم دیگه بیشتر همکار بودیم. از اومدنش اولش خیلی خوشحال شدم، ولی احساس میکنم که داره با استراتژی اینجا بازی میکنه با همه و بیشتر زیر نظر دارمش تا ببینم چی میشه. دیروز سر میز صبحونه گفتی که یه سری از بچه‌ها وسط بازی میکنن و برای مثال هم مثلا مسعود رو آوردی، مثال زدی. خب منم فکر میکنم خودم کسی هستم که چون اینجا با همه آدم سعی میکنم ارتباطم خوب نگه دارم و این خوب نگه داشتن واقعا به این خاطر نیستش که من بخوام گول بزنم کسی رو، مثلا بیام تو روی تو بگم من با تو اوکی ام، خوبم، ولی مثلا پشت سر در اصل اینجوری نباشه یا اصلا بحث حذفی و رأی و بازی و اینا نیستش. من تو واقعیتم همینم، چون خودم باز بر خودم اتفاق افتاده که توی یه شرایطی بودم که معمولا خیلی جا حجمه رو من بوده یا مثلا من طرف بده بودم. من فکر میکنم حتی اگر کسی بدترین کارم بکنه باز اون انتظار رو داره، باز اون حس نیاز رو داره که یه نفر مثلا کنارش باشه، بخواد بهش دلداری بده، باهاش صحبت بکنه، اصلا هیچی هم نگه، فقط حس بکنه که روش مثلا فکر بدی نداره. ولی من خودم همچین آدمی تو این بازی ندارم. اون سادگیم خودش از نظر من داره میشه سیاست. اینی که تو خودتو بزنی به اون را که هیچی متوجه نیستی و حالیت نیست، ولی که نظری رود نیاد و هضم نشی. این واقعا داره عین خوره مغز منو میخوره که من الان به کی اعتماد کنم. هر کسی داره اینجا برای یه هدفی که گفته نشده تا الان اینجا داره تلاش میکنه.
سحر خیلی آدمیه که زود جوش میاره و الانم اگر بریم، هنوز من از صبح باش حرف نزدم، اگر که بریم توی جمع و این چیزا بیان بشه قطعا جوش میاره و قطعا ناراحت میشه، به خاطر اینکه ممکنه پذیراش نباشه، ولی خب کارهاش کنار هم دیگه که میچینی واقعا داره بی‌اعتمادی میاره. موافقم. موضوع دیگه ای که اینجا هستش اون میوه پوسیده است که من اصلا نمیتونم تحملش کنم همش. دیشب هم دیدی هرچی باشه حرف زدم و نمیذارم روزای من عوض بکنه، یعنی اجازه نمیدم که اون روش خودشو برداشته، روشش هم اینه که میاد تو رو عصبانی بکنه، بعد برات فکت میسازه، مثل یه سری حرفای مزخرفی که دیروز داشت میگفت در مورد ساحل. بهش گفتم تو مگه نیومدی به من نگفتی؟ من چلو همه نگفتی؟ من ازش خیلی ناراحت، من نمیخوام رأی بدم. حرفا زد و نقیزه. قبل از اینکه ساحل بخواد حذف بشه صبحش میگه که من به هیچ کی دیگه رأی نمیدم. کنار اسب که میره رأی میده. حرفای زد و نقیزه. یه دروغی این وسط هست. یه چیزی و یه چیز دیگه میخواد نشون بده. البته که تا حالا چند تا اشتباه زیاد داشته. تنها کسی که اینجا بقیه رو بیرون کرده سروش بوده. 3 بار این اتفاق افتاده و 3 بار خودش بقیه رو بیرون کرد. اصلا میاد یه چیزایی میگه که اول و آخرش اصلا من هم نمیخوره. از روز اول برای محسن هم همینا رو شید. هرچی هم میگه قبول نمیکنه، حرف قبول خودش رو نمیکنه. میزنه. بعد من الان دارم میبینم که رفیق صمیمی یکی شده، برای اون حواس هم هست، اما از خدا میخوام امروز منو برن خزانه. من اگه بهش چیزی نمیگم به خاطر اینکه آمادم با آغوش باز برم تو خزانه. آفرین، چون هیچ کی اینجا حق نداره تیم کشی کنه. ما گفتیم ما شدیم نقطه مقابل تیم کارگردانی اینجا، ولی داریم یه چی کاری میکنن، داریم خودمون به خودمون میزنیم. رو حرفم هم خواهم موند. رو حرفم هم شاید این جمله رو نگم چون اینو بر اساس استراتژی ما کنم. رو حرفم هم خواهم موند. یه آدمی رو یه بار بهش شانس میدی، 2 بار بهش شانس میدی، وقتی میبینی نمیتونی با طرف صحبت بکنی، من اینجوری ام با آدمایی که نتونم صحبت کنم کلا بیخیال میشم. وقتی من اصلا نمیتونم با تو صحبت بکنم، یکی به 2 تو بالایی و داد و بیداد میکنی و اصلا حرف هیچ به ما 6 نفر آدم داریم با تو صحبت میکنیم، تو اصلا گوش نمیدی به حرف دوست صمیمی که روزای گوش نمیدی. من چه صحبتی با تو دارم؟ چجوری میتونم با تو صحبت بکنم؟ موافقم با حرفت، سری جوش میره، اصلا نمیشه باش حرف زد و اصلا قبول نمیکنه. برای من اینطوریه که خب آقا ما توی جمعی وارد میشیم، با یه عده‌ای بیشتر حال میکنیم، با یه عده‌ای بیشتر ارتباط میگیریم طبق اون فکرایی که داریم، با یه عده نه کمتر. درست. خب و من نمیتونم بپذیرم که یه نفر بیاد ادعا کنه که نه من با همه خوبم. این به نظرم یه جور دروبازی میشه، یعنی برا من حداقل قابل باور نیست. سر قضیه این که گفته که اینو بدیم بیرون و اینا به گوش منم رسید، منم یعنی یه بار دوبارم نه و حالت اصرار قشنگ که اصرار که باید فلانی بره. اگر کسی بخواد با من بازی کنه و با استراتژی به من رأی بده یا تیمی جمع کنه بر علیه من، همون روز اول هم گفتم من وای میستم اینجا و اون نفر رو از اینجا بیرون میکنم، منم باهاش بازی میکنم، چون دوست دارم ته این بازی حق به حق دار برسه. وقتی شما در یخچالو باز میکنی، اگه 10 تا میوه داشته باشی ببینی یکیش پوسیده است یا مثلا داره یه دونه دیگر هم پوسیده میکنه، اول اون 2 تا رو از توی جا میبرید برمیداریم، میگی این که پوسیده است اینم یه مقدارش پوسیده شده، سالما رو نگه میدارم دیگه. منم اینجا بعد به یه جای رسیده روزا این جرئت نداره به من رأی بده. میدونی من چرا رأی نمیدم؟ چون من الان فاکتور بد بودن اینجا شدم. من خودم این جرأت داره به من رأی بده، اصلا نمیترسم، چون بخاطر اگه بخواد یه روزی من رأی بده این آخر عاقبت خودش بعد برنامه خراب کرده بیرون. منم واسه همین امکان نداره که اون کاری که اون داره میکنه رو این همه هیچ کی جرئت نداره بهش حرف بزنه. تنها کسی که داره باهاش صحبت میکنه من نمیدونم چرا بچه‌ها بهش نمیگن چی. من یکی از دلایلی که برای خزانه میگم آمادم، دلیلش اینه که واقعا قبلش استرس داشتم. شاید الان بتونم کسی رو انتخاب کنم که منم فقط تحت شرایط خزانه بتونم بهش رأی بدم. همین. قبلا نداشتم، الان
فکر میکنم که به اندازه کافی دلایل دارم برای خودم که بتونم یه نفر تو خزانه حذف کنم. احساس میکنم پلن بعدی خودم یا خودت هستیم، ولی تا جایی که بتونم سعی میکنم که حداقل جلوی این بی‌عدالتی، یعنی اگر فردا صبحم بخوام برم من وای نمیستم نگاه کنم. یعنی از دیروزم دارم اعتراضمو میکنم، من به بی‌عدالتی اعتراض میکنم. حتی اگر قرار باشه میدونم که ما رو میدن بیرون، یعنی کسی که این حرفو بزنه بیرونه. تو این همه پارادوکس و تناقض رو داری میبینی؟ چون دیروز بعد اینکه اینجا رأی دادن ساحل حذف شد و اینا، سروش اومد منو کشون کنار، برگشت گفتش که من میخوام یه دقیقه با تو حرف بزنم. و من برگشت گفتش که من رأی دادم به ساحل. گفتم چرا رأی دادی؟ گفتش که به خاطر اینکه نمیخواستم سحر بره. گفتم حتما ساحل به سحر رأی میده، من میخواستم رأی نسبت به ساحل رو 2 تا بکنم. و گفتم خب دیگه هیچی نگفتم که چرا شما با هم چیدین تیم شدین. روزا من سوال دارم، شما همتون ما با هم اینجا ورود کردیم، تو دختری اینجا، سحر دختر، تبسم دختر، الناز و ساحل. تو رو چه سنگ مرگی ناجی این کدوم دختر میخوادی بشی؟ میتونی به من بیای توضیح بدی؟ من نمیتونم این کارو بکنم. روز اول یه چیز دیگه بود، جو و فضا که آره این کارو بکنیم، اینطوری همه با هم به خوبی پیش بریم جلو. ولی واقعا من از توی 11 نفری که الان 3 نفرشون حذف شده، کسایی که موندیم، این حس همون روز اول فقط دارم از خودم هم حساب کنم، چون آدم خودشو میشناسه دیگه، دارم از 2-3 نفر دیگه میگیرم. من دارم به این قضیه اینجوری نگاه میکنم که اون آدم، خودم رو در واقع میذارم جای اون آدم، میگم آقا تو فکر کن که من از روز اول میومدم شرایط ساحل رو داشتم، همه هم دارن به این فشار میارن که این اتفاق افتاده واقعا تو زندگی عادی برای من، حداقل بارها و بارها دارن فشار میارن. من دوست دارم آقا اون لحظه یه نفر منو قضاوت نکنه اصلا، حتی اگر کار بدی کردم هممون آدم دیگه، بالاخره اشتباه میکنه، کسی مبرا نیست از این قضیه. من باید اگه قرار باشه یه احساس زنانه رو در نظر بگیرم یا بخوام یکی رو بزنم، باید بدونم که باید بقیه رو به نظر بگیرم. تو رو چه؟ تو الان برای چی اومدی مثلا به روزا این توضیح بدی؟ چرا کارهای گندی که میکنی باید بیا توضیح بدی؟ نه توضیح برای چی؟ اگه کار درستی کردی باش. سیاست کثیفی رو شروع کردن، همه الان افتادن تو اون جنگه که تلاش به روزای آخر میخواین چیکار کنین اگر بمونی. دوست دارم واقعا نباشم، نبینم، دوست دارم نباشم. اونایی که اگر دارن حسی که الان دارن تیم میشن و دارن با هم نظری میرن جلو، ببینم روز آخر چه انتخابی رو میکنن. منم باید کاملا موافقم. منم اصلا دوست ندارم توی جایی باشم که بخوام توی تیمی برم. اگر برم خزانه رأی میدم به کسی که داره به من حس بدی میده و این بی‌عدالتی رو داره میکنه و سیاست کثیفی رو در پیش گرفته، قطعا رأی میدم. به اینکه هی تو یه کاری رو بکنی بیاید برای 2 نفر خودتو سفید بکنی، 3 نفر سفید بکنی، این دیگه توی این ویلا دیگه به نظر من منقضی شده. بابا مردم احمق نیستن، بعدا میخواد چند میلیون نفر این برنامه رو ببینن. منم واسه همین میخوام که بدونه که منو نمیتونه عصبی بکنه. داره میکنه. دیشب بهش گفتم تو امتحان منی، من با تو نشون میدم که من به تو اجازه نمیدم تو منو اذیت عوض بکنی که من اون کاری که خلاف میلم انجام بدم. و یک لحظه داشتیم حرف میزدیم روی میز، چیز بودش، تبسم و با چیز بودن، الناز بودن، یو شروع کرد یه کلمه خیلی زشتی رو گفتم، یه چیز دیگه گفتم از حرفتو نگه دار، از این به بعد آخرین بارت باشه که وقتی بچه‌ها اینجا نشستن خودمون با هم هستیم بگو تو حرف رکیک میزنی. و من امروز توی جمع اعتراضمو میکنم، مثل همون شب که با محسن به مشکل خوردم و ناراحتی پیش اومد. اگر چیزی پیش بیاد این وسط حتما بیان میکنم، حتی اگر این که تا الان من براشون اون آدم آرومه بودم، اون آدمی بودم که کنار اومده یا مثلا رأی نداده یا حالا هر چی، نمیگم که حرفمو میزنم. من اون شبم با محسن به مشکل خوردم ولی رأی ندادم بهش. چرا؟ چون مشکلم حل
حل شد. خب اگر که به بحثی چیزی بیفتم حرف میزنم، حتی اگر از این حرف زدن من بترسن و منو حذف کنن. منم میبینی الان چون حذفشون ترسیدنه دیگه. ببین روز اول ساحل یه تبهکار گفت تا روز آخر اونو کرده بود. نه حرف رکی گفتم این بعد خودش همش داره فوش میده. تو با چه اجازه به خود میذاره گوش نفر شاید طرف دوست نداره تو این کلمات دیگه. دقیقاً. الان اینی که میگم که یه سری وقتا چوبه یه سری چیزا رو میخورم، من چوبه اعتمادم رو خورم. یعنی تا این لحظه وایسادم پای صحبت بچه‌ها، گفتم من پای حرفی که میزنم وای میستم. و این که تو وایستی و ببینی از پشتت داره یه اتفاقاتی میفته که اصلا برام خوشایند نیستش. و اگر من زودتر به این نتیجه میرسیدم و جسارت اینو داشتم که یعنی نمیدونم حالا اسمش جسارت میشه یا مثلا این زنجیره رو، یعنی من به خودم اجازه ندادم این زنجیره اعتماد و یعنی حداقل از طرف من پاره بشه. خب اگر زودتر این اتفاق میافتاد شاید الان ساحلم پیشمون بود. دقیقاً. گفتم بگو بیا به من تنها هستیم بگو. مثلا دختر هر چقدر به تو فوش بده تو انقدر مردی، تو باید انقدر متین باشی. من مردانگی تا الان ازش ندیدم. من واقعا دیشب یه چیزی که خیلی دلم می‌خواست این که یه آدمی کاش بود توی این جمع که من اعتماد 100% رو بهش داشتم. من ندارم باش مشورت میکردم. نه منم اعتماد 100% رو بهش داشتم و انقدر خیالم راحت بود که میرفتم با اون آدم راجع به اتفاق دیروز از حرف میزدم و مشورت میکردم و یه حس عجیب غریبی داشتم که داشتم به خودم هم شک میکردم. حسامو مشترک هست. نمیدونم یه سریا دارن اینور پشت سر یه سریا حرف میزنن اونور میرن تو روشون باشون با محبتن و اینا و نظر من تبسم میتونه این آدم باشه. یعنی از اول نظرم روی تبسم بود چون ما تو اتاق دختره با همیم و با هم حرف میزدیم و تبسم میومد میگفت آره میبینی مثلا سروش اینطوریه فلانه بساره اینطوریه. بعد میرفتیم بیرون همینم با تنها کسی که قشنگ شوخی میکنه و مثلا راحته، حتی یه کارایی میکنه که مثلا خودش مثلا تو بازی جوکر مثلا نمیدونست 1 دقیقه 60 ثانیه است. به نظر من این استراتژیه که تو یه دختر به این عاقلی به این بالغی بخوای خودتو بزنی انقدر به ندونستن که مورد توجه یه سری مردا مخصوصا، چون به نظر من این سیاست دخترون است که مورد توجه یه سری مردا قرار بگیری که بخوای از ترس این که یه موقع اونا گاردی رود نگیرن و نظری در مورد نداشته باشن که بخوان یه موقع رأی بهت بدن. من همچین فکری میکنم. من رأی هیچ وقت به هیچ کس ندادم. من هر بار که بیش از به ترور رفتم به هیچ کس رأی ندادم. با این که میگم با ساحلم مثلا 1-2 تا چیز این داشتیم ولی چرا باید بهش رأی میدادم؟ مشکلی نداشتم. و حتی اون روزی که دیروزی که رفتم خزانه به خدا همش گفتم خدایا کاش مثلا یه 2-3 روز دیگه بگذره یا من یه تایمی داشته باشم میدونی که مثلا شاید بتونم یک فکتی نسبت به کسی بدم، شاید یکی یه کاری بکنه که واقعا لیاقت رفتن رو داشته باشه یا مثلا حداقل یک چیز محکمتری داشته باشم برای رأی خروجم به ساحل. دیشب داشتم به این فکر میکردم که ساحل رو نتونستم ولی اینجوری بودم که الناز رو نگه دارم. یعنی نمیدونم هیچ کاری هم از دستم بر نمیاد ولی من یه چیز حالت مسئولیت پذیری هم دارم. انقدر با متین باشی بگی ولش کن دختر اصلا من نباید به این چیزی بگم ولی تو قشنگ راحت به همه فوش میدی. ساحل خیلی مردتر از این بود که بهش رأی نداد دیروز. من انقدی آدمی هستم که میتونم تو هر جمعی محبوب باشم که اگر بخوام بازی کنم تیم بچینم اگه برگردم از اول تو این بازی به من بگن که آقا تو قراره با این آدما یعنی این آدما رو آوردیم اینجا قرار نیست با هم به هم اعتماد کنیم، یعنی صحبتایی که ما روز اول کردیم بازی کن فقط. من انقدر میتونم خودم رو محبوب بکنم. الانم خودت میبینی یعنی کم محبوب نیستم چه بین دختر چه بین پسر. جوری میتونم بازی بکنم که یه جوری میتونم تیم بچینم که همه رو پیش خودم داشته باشم ولی من دنبال این نبودم، مثلا واسه این نیومده بودم. یعنی اصلا قرارمون این نبود. دقیقا. من خودم اونجا دیروز موندم. فکر نکنی یه موقع منم تو پلم بودم من کاری کردم چون من واقعا فکر کردن تو در مورد خودم خیلی مهمه. من یک جایی از تو ناراحتم اینجام نمیگم. حالا پس باید بهم بگی بعداً. آره ولی غیر از اون با هیچ جای دیگه مشکلی ندارم. اوکی.
دیشب موقع خدافزی در گوش ساحل گفتم ساحل تا جایی که بتونم اینجا بمونم سعی میکنم اون عدالتی که باید رو برقرار بکنم. تا زمانی که هستم اینو حتما اجرا میکنم. منم هدفم اینه اگر بتونم. فقط کاش نکن الان دارم تکرارم واقعا محیطم سیخ میشه. همین پشیمونی من فقط این نقطه است که این تصمیمو چرا دیروز نگرفتم. نظر هاشم چیه به نظرت؟ نظر هاشم مثلا هاشم نمیدونم نظر هاشم شستیش هم؟ آره تمیز شده آب بازی کرده واسه خودش اشغال تو قایق بود و آب بازی داستانش هیچ وقت بهم نگفتی؟ ببین هاشمو خیلی داستانش جالبه. هاشم من پیداش کردم نه والا آره تو خیابون دبیرستانی راهنمایی بودم تو خیابون پیداش کردم و کلو کثیف و اینا بودمش خونه شستم و شده دیگه میشد عروسک من دیگه همونجا هم رفته از اهواز اومده تهران به قشم به استانبول آره واسه خودت آره بیا بشین اتفاقا خواستم باهات صحبت کنه. تو با من قهری تو دیگه منو دوست نداری. دوست دارم ولی خب ازت ناراحتم دیگه. مگه میشه آدم با یه اشتباه دوست داشتنش نسبت به کسی بره؟ بحث توقع دیگه. من همیشه میگم واقعا دوستام خیلی توقع دارم. میدونی من دیروز اصلا حالم بد شد. من از روزی که اومدم اینجا دارم هر روز بازی میخورم. بدون اینکه بخوام با کسی بازی کنم استراتژی داشته باشم. هر روزم میرم تو رپورتاج میگم من میمونم اینجا به خاطر امیرحسین. مثلا اونایی که بدجنس بودن و فلان اینا رو رد میکنم میرم ولی هی دارم هر روز یه بازی جدید میخورم. اسمشو ولی بازی نذار. من الان به توضیح میدم. یعنی فقط پشیمونی مینه. یعنی واقعا خیلی حالم بد. الانم دارم به تو میگم به هیچ کس نگفتم اینو و فقط به خود ساحل گفتم. کاش من این تصمیمو واقعا دیروز میگرفتم و ساحل کسی بود که ما میتونستیم با هم این کار انجام بدیم. یعنی میتونستیم جلوی این تیم بازی رو بگیریم. اینجوری شد که سحر راجبش صحبت نکرد که چه اتفاقی افتاده. من اصلا اینم قبول ندارم که اونجا مجبور بوده اون نامه رو باز بکنه و آپشن دیگه ای نداشته، چون من فکر میکنم که بهش گفتن که یا نامه رو باز میکنی یا اگر باز نکنی، حالا نامه رو که باز کرده یکی حذف میشه یا یه همچین چیزی، و اگر نامه رو باز نکنی بعدش رو بهش توضیح ندادن که چه اتفاقی میفته و میتونست به نظر من نامه رو باز نکنه یا حتی میتونست یه جوری پیش بره که کسی حذف نشه. من و امیررضا رفتیم خزانه. یه چیزی رو در مورد امیررضا تایید نمی‌کنی ولی همون کار میدونم احساسی گفتی اونجا، ولی من چقدر تو دیروز توی جمعی که اینجا سحر و سروش داشتن تنها صحبت میکردن، ما هممون نشسته بودیم اینجا، تو به من میگی لیوانتو تکون میدی، پاتو تکون میدی، استرس داری، یه چیزی شده. گفتم همینو بهش گفتم من قبلش به اون گفتم. آره من به خاطر این خانوم دارم به همه دروغ میگم، در صورتی که منم میتونم برم گوشه گوشه مثلا دونه دونه بگم نگیا حواست باشه، به 2 نفر نخو میدادم که 2 نفر بدونن داره چه اتفاقی میفته غیر از اینه. ولی رو حساب این که دیدم این ناراحته، خیلی هم خدایی ناراحت بود، همش هم بهش میگفتم ناراحت نباش، من تو شرایط تو بودم، تو خزانه بودم، هیچکی از تو خورده نمیگیره، هر کی دوست داری میتونی حذف کنی، حتی منم میتونی حذف کنی، منم ازت ناراحت نمیشم، چون خزانه هر کی بره اونجا تو رو درک میکنه، غیر از اینه. ولی تو یه چیزی ما با هم بستیم، داریم میگیم که مثلا نگیم، اصلا دلیلی نداره بگی، تو رفتی خزانه نه یا نگو، اصلا به کی رأی دادی، رفتی خزانه چی شده فلان، هیچکی از تو ناراحت نمیشه. یه چیزی رو بستیم، دقیقاً 10 دقیقه مونده به رأی گیری، نامه رو آوردن میدم به ما، سری تو یهویی میپاچی و مثلا شوک میشم، هر سری میگم خود اینا با من هماهنگ نیستن، من به خاطر اینا دارم دروغ میگم، دروغ نمیگم، چرا خودشون یهویی میپاچن. امیررضا اون شب حرفشو قطع کرد، تو هم به من برگشتی گفتی که بگم ادامهشو، گفتم بگو وقتی گفتی دیگه از سوال پرسیدم واقعا از من نداره. یک نفر که میاد راز یکی دیگر رو نگه میداره، مثل روزا که راز سحر رو نگه داشته و نمیخواد رازش رو لو بده و برای رفاقتش بوده، اینو روی اینکه راز اونو نگه داشته، به خودش هم گفتم نگه داشته. بعد که ما میفهمیم که این در مورد اون مسئله حرف نزده، همه بی‌اعتماد میشن، یه بی‌اعتمادی به وجود میاد. تو هر جایی باشی یه همچین اتفاقی برات بیفته، این بی‌اعتمادی به وجود میاد. یه مقدار برای من به وجود اومده. با یه چیزی که مشکل دارم میدونی چیه تبسم؟ اینه که
آپشن جلو ما میاد، خزانه هست، پیروز بچه ها رفتن تفریح، این اتفاق افتاده. خب هر کدوم از بچه ها کاری رو انجام دادن که به ضرر خودشون نباشه. من روز دوم رفتم رپورتاج، تو رپورتاج گفتم من با این آدم حال نمی کنم با همین دیالوگ. خب و اومدم بهش گفتم سوال من تو رپورتاج گفتم با تو حال نمی کنم، ولی اون اینجوری رفتار نکرد، صادقانه رفتار نکرد. اگر یک نفر هم تو این ویلا حامی حقوق زن نباشه از نظر من شمایی، چون به خاطر اینکه داشتی به ناحق ساحل رو حذف می‌کردی. ولی خب اینم در نظر بگی که در نهایت اصلا رأیی هم بهت نداده. نه آره من قبول دارم، ولی کاش میداد. با وجود همه این داستانایی که پیش اومد باز ترجیح دادش که خب این نظر اونه، نظر من نیستش. میگم چون اون فحاشی کرد، در نهایت اون کار اشتباهو انجام داد. سروش یه آدم خجالتی بود که از اول اومد مطمئن بود، حرفش رو میزد. اونم خیلی داره تلاش میکنه که بگه من صادقم، من روام، من همه چی رو روک و رو راست دارم میگم، طبق چیزهایی که همیشه گفتم، از اول بازی هم برنامه‌م همین بوده. ولی واقعا الان تو این لحظه نمیتونم فکر بکنم که کی داره راست میگه. اصلا به هیچ وجه. میان بیرون میگن ما به نفع تیم کردیم و دروغ و منت هم میذارن. ببین اصلا این جمله اشتباهه. تو رفتی تو خزانه، خودتو انتخاب نکردی که مجبور شدی کس دیگر رو انتخاب بکنی. آره دیگه. اگه تو دنیا واقعی بود واقعا نمی‌اومدم مثلا ازت بپرسم. نه چرا اتفاقا به خدا خیلی خوشحال میشم حرف میزنی راجع به چیزایی که تو ذهنتونه. حتی نکات منفی ما بگید بیشتر خوشحال میشم، چون میگم خب شاید یه جایی واقعا من دارم اشتباه میکنم و رفیقونه که بگه، نه اونی که بذاره خراب کنی. من خیلی ممنونم ازت که داری این حرفا رو بهم میگی. توی تفریح روزا خودشو انتخاب نکرده، یعنی خودشو انتخاب نکرد و حساب کرد که اتفاق بدی برای ماها نیفته که اونو باز نکرد. نه دیگه همینو میگن. سحر چرا باز کرد؟ اتفاقی برای خودش نیفته، چون دقیقاً جمله‌ای که گفتش که من اینو یا باز میکنی، اون کاری که هستو میکنی، یا اگر باز نکنی به ضرر خودته. کسی که خودش راجع به گروه صحبت میکرد، بچه‌ها هر کس تو اون موقعیت قرار گرفت به نفع گروه کار انجام بده، ولی کاملا شخصی رفتار کرد و نفع خودشو به نظر من در نظر گرفت. و تو اومدی هیچی نگفتی، صحبت نکردی، گذاشتی دقیقاً لحظه‌ای داری میگی که دیگه هیچ کاری نمیشه کرد و لحظه رأی‌گیریه. و به نظر من این که تو نگفتی به دلیل اینه که نمیخواستی ساحل یار جمع کنه، رأی جمع کنه، چون میدونستی که ساحل تواناییشو داره که شاید برای خودش چند تا رأی جمع بکنه و اینجوری بر علیه تو بود و ممکن بود یارایی که تو جمع کردی کمتر باشه و اینجوری خودت بری بیرون. حالا بخوام دقیق تر بگم، بیشتر دارم راجع به سحر صحبت میکنم. یعنی من تا حالا نشده باش صحبت بکنم وسط حرف من نپره، حرف خودش رو کشدار نکنه، یا مثلا یه جوری رفتار نکنه که من احساس کنم مثلا با دیوار دارم صحبت میکنم. اگه یه تصمیمی خودت میگیری، حالا چه احساسی چه غیر احساسی، روزی 10 بارم بهت میگم تو دلت هیچی نیست، میدونم اینو، همه اینا از بی‌سیاستی و سادگیته که اینجوری میکنی. میگم آقا هر چی میاد تو اینجا هر چی رد میشه که نباید بگی، چون نه ببین از دیشب داری میگی رأی بدین من برم، من اینجا نمیمونم. خب نه شهرته نه پوله، هیچ کدوم اینا هیچ ارزشی نداره که آدم رفاقتش رو بخواد به هم بزنه. ما اینجا از روز اول یه تیم شدیم مقابل تیم کارگردانی، غیر از اینه قرار شد هممون پشت همدیگه باشیم، ولی اینا یه جوری دارن بازی روانی داخل ما میکنن، هر کی داره از خودش یه واکنشی نشون میده. خود منم میتونم مثلا برم دنده فلانی رو بخورم، من اینجا 2 بار سر ساحل دنده خوردم، یه دونه شب اول سر حذف شدن امیرحسین، یه بار دیگه هم سر این که مثلا بحثشون شد و اینا، گفت بازیشو نخوردم، گفتم رفتاراشو دارم
زیر نظر میگیرم آدمیه که مثلا یهویی قاطی میکنه، مثلا هیجانی میشه فلان و اینا. من دوست دارم ببینم این شخصیت رو کامل بشناسم. مثلا توی هومن و مثلا من چیزی ازت ندیدم، مثلا ساحل دوبار قاطی کردنش هر چیزش اینا دوست داشتم ببینم، ولی بعد میبینم که نه، طرف مدلش اینه، چیزی تو دلش نیست. اگه سیاست داشت اتفاقا نمیومد اینجا داد و بیداد کنه یا مثلا بگه من با سروش مشکل دارم یا فلان دارم. خب الان بحث ساحل هم نیست و بحث رأی دادن تو هم نیست، دارم میگم حق داری، ولی من به عنوان رفیق تو از تو ناراحتم. اصلا هم نمیخوام بیام تو رو خراب کنم، خودم رو سفید کنم، اصلا همچین چیزی نیست. دیشبم بهت گفتم ناراحتیم ازت واقعیه و اینو توی من باید صاف بکنی، چون دوست ندارم این رابطه قطع بشه. من تو زندگی قبلیم با هر کی کوچیکترین چیزی میدیدم خدافظ، این منو از قبل میشناسه. شاید من تو رو مثلا 5 ماه 6 ماه میشناسم، ولی من اینو 3 ساله دارم میشناسمش. رفیق من اومد به من گفت اینجوری، گفتم برو خدافظ شما بلاک. ولی من دوست ندارم، من اومدم دیدگاهمو عوض کنم توی این برنامه. بهش گفتم که سحر اگر به ما میگفتی شاید ما یه پلنی میریختیم که یه رأی از تو یه رأی از اون ور، بالاخره یه جوری میشد. ببین اگه صادقانه بود میومد به ساحل میگفت ساحل من قراره به تو رأی بدم، خب حداقل آماده باش. دعوای سوری با من راه انداختی و من 2 تا احتمال میدم برای دعوای سوری که با من راه انداختی. یکی این که احساس میکنم این دعوا رو انداختی که فکت داشته باشی برای نفر بعدی که بخوای بیرون بکنی که به نظر من این آدم زیر حرفش داده یا دروغ یا هر چیزی، یعنی یه دعوایی بکنی که منو بخوای فکت نشون بدی و منو بیرون بکنی. 2 این که من یه احتمال دیگه میدم که این کارو کردی که احتمالات از روی ساحل برداری که ساحل، یعنی دقیقاً این اتفاق هم افتاد، چون ساحل قطعا فکر میکرد میخوای حذفش بکنی، ولی وقتی این دعوا اتفاق افتاد حتی خود من فکر کردم که شاید رأیت من باشه و بچه‌هام همین فکر کردن، ساحل هم همین فکر رو کرد و این باعث شد که ساحل هیچ اقدامی نکنه، چون شک کرد، گفت شاید نمیخواد منو حذف بکنه. و خیلی خوب بازی کردی، به نظر من خیلی خوب بازی کردی. ببین من حالا به هومنم گفتم که ما با هم یه چیزی رو بستیم، درسته، واقعیتش هم اینه که اصلا من نه قصد اینو داشتم که بخوام مثلا تو رو بد کنم یا بخوام بهتم گفتم. همه حرفم این نبود، همه جوشم بگو همه حرفم این بود که از روزا، یعنی دارم با همه صحبت میکنم میگم آقا از روزا ناراحت نشید، اصلا به من خورده بگیرید. روزا به خاطر من اصلا دلم نمیخواد من الان فقط ناراحتم، میگم همشون میگم آقا همتون میتونید به من بی‌اعتماد باشید، میگم از روزا ناراحت نشید به خاطر اینکه اون برگی که به من دادن و من باید انجام میدادم، همه کارا رو من باید انجام میدادم، ایشون فقط همراه من بود و همراز من بود. ما با هم درسته بستیم، صحبت کردیم، همه اینا بود، ولی واقعا روزا من انقدر روم فشار بود، خودت هم در جریان دیگه من چقدر حالم بد بود. صبحش که صبحونه نخوردم، بعد درگیری، حالا با هم دیگه باز اونور صحبت کردیم، با امیررضا و تبسم داشتم، خیلی فشار روم بود، اصلا داشتم متلاشی میشدم و واقعا بلد نبودم فیلم بازی کنم. نمیگم که تو باید به خاطر من فیلم بازی میکردی، میدونم الان ممکنه داریم که همراز، اگه من همراز تو هم من نگه میدارم، تو خودت نمیتونی نگه داری. متوجهم. خب آفرین، دارم میگم تو نباید از من ناراحت شی. این چرا حق بهت میدم ناراحت شی، ولی دارم میگم تو راز منو نگه داشتی، من راز تو رو فاش نکردم. میگم اگه من راز تو رو فاش میکردم باز آره میتونست خیلی ناراحتی بیشتر بود. تو راز منو نگه داشتی، من خودم خراب کردم. خب من اگه برام خزانه اگه گزینه‌ای باشه خودم انتخاب کنم، ترجیح میدم خودم انتخاب کنم که به پولم اگر میخواد کم بشه ولی کسی حذف نشه. این میشه به نفع بقیه بودن. غیر از اینه اینا فکر میکنن اگه پول اضافه بشه یه نفر حذف بشه بیشتر به نفع گروه، چون به پول شاید فکر میکنن. خب پول وسوسه انگیزه براشون. الان این حرفی که من زدم واقعا غیر از اینه. من اگر خودم رو حذف بکنم یعنی دارم به نفع تیم کار میکنم دیگه. عزیزم یه همچین چیزی میدونی چه جسارتی میخواد؟ مگه هر کسی میتونه؟ اینا به خاطر اینکه بمونن دارن به آب و آتیش میزنن، تو میگی بره خودشو حذف کنه، امکان نداره. راجع به این که میگی حالا من موندم سر قول و اینا، من فکر کنم هممون زیر اون قوله زدیم تا اینجای کار. حالا بنا به اتفاقاتی که افتاد، یعنی هممون یه سری مشکلات و اشتباهات تا الان داشتیم و من هر دفعه سر هر حذفی که میشه به خودم میگم دیگه تموم شد مشکلاتمون، دیگه کسی با کسی مثلا بحثی نداره، دیگه بلایی سرمون نمیاد، ولی باز اون اتفاق میفته برای من ولی تموم شد.
حالا نه اصلا راجع به شخص صحبت نمی‌کنم، دارم راجع به یه چیز اتفاق جمعی صحبت می‌کنم. و شب یه حرف خوبی زد، گفت ما هر چی داریم میریم جلوتر و اینو هی داریم تجربه می‌کنیم، این برامون عادی‌تر میشه که هی داریم هضم می‌کنیم یه نفر رو. من الان روی یه نفر هستم. اگه الان برم خزانه، بله من این کار انجام میدم. آفرین، منم انجام میدم، به خاطر اینکه همون بی‌عدالتیه که بهت گفتم، روی بشوره ببره. آره روی یکی 2 نفر هستم و این کارو انجام میدم. به دل نگیر، به خاطر اینکه حالا ازت خواهش میکنم که به دل نگیری، به خاطر اینکه من با همه بچه‌هام صحبت کردم، گفتم از روزا به دل نگیرید، روزا به خاطر من این کارو کرد و ما خودت تو شرایطی بودی که با هم تصمیم گرفتیم به سروش مسعود بگیم. خودت بودی دیگه، دوربین روی ما بود، صحبت کردیم و بلافاصله بعد از اون پلان ببین ما رو آوردن تو باز رو. من چند بار به تو گفتم به سروش نگو. خب بعد من دوباره گفتم بگو، ولی من نظرم اینه که نگی. چرا؟ چون سروش نقطه مقابل ساحله. بعدن میدونی چه فکری در مورد تو میکنن؟ تو به خود من گفتی دیگه، با من صحبت کردی، برگشتی گفتی که توی آفری که به من دادن گفتن اون طرف اگر حذف نشه به ضرر توه و تو باید یه کاری کنی که اون طرف حذف بشه. ولی من دیدم به چشم که تو این کارو نکردی. خب ولی گفتن تو به سروش باعث میشه که تو مورد قضاوت مردم، مورد قضاوت دوستات قرار بگیری. آخه سال با یک رای هم میرفت بیرون. اصلا من سعی بر این نکردم که رای کسی رو بخرم. من اینو میگم، من میدونم تو این کار باید از اصل میومدم به شما میگم. من روزا دوستتون میفهمم، اینو میدونم. خب ولی تو با این حرکت رو باید خود فکر کنی به انجام دادن این کار. این حرکت رو انجام میدی، بقیه در مورد تو این فکر من میکنن. دلی این کارو کردم چون به خاطر اینکه گفتم سروش به ما اعتماد داشت و من می‌خواستم اعتمادی که به من داشت رو بهش احترام بذارم. همین. من اصلا روزی که اومدم الناز تو این برنامه یک بار به این فکر نکردم که اول بشم و بخوام جایزه رو ببرم. اصلا تا همین الانم که اومدم برام اصلا خیلی هم کافیه این که بچه‌ها رو شناختم، این اصلا خیلی برام اوکیه. و اینکه فقط الان تنها خواسته‌ای که دارم اینه که کسی اول بشه که لایقش. واقعا. ولی من این رو به احتمال خیلی زیاد میدونم که باز هم توی حذفی بعدی ما این قضیه رو خواهیم داشت و نه به خاطر اصلا اینکه مجبور شدیم فلان شدیم، بلکه به خاطر طمع میتونه باشه، به خاطر باز قضاوت اشتباه، به خاطر دروغ، به خاطر تمام چیزایی که دست خودمونه. من اصلا با چیزایی که بهمون تحمیل میکنن تازه به این رسیدم که اصلا تا اینجا شاید اگر بخوایم هم دخالتش بدیم 5% 10% دخالت داشته. و دیروز بعد از اون پلانی که ما اونجا، یعنی میخوام بگم اگرم ما به 2 نفر گفتیم، باز من بدون اجازه تو نگفتم، اومدم تو رو کشیدم که نگفتم بگیم، گفتی بگیم. گفتم یعنی منظورم که با هم مچ بودیم، فقط گفتم به همه رو با هم مچ نبودیم که اونم تو شرایطی بود که ما تو بازی بودیم. میخوام اینو واقعا درک کنیم. اصلا خزانه ما مخفی بود. آفرین. به خاطر همون. و ما تو بازی بودیم. چی شد؟ من دیگه ببین منظورم چیه، یعنی چجوری بگم، دیدی یکی دستش رو میشه، دستم دیگه رو شد. روزا اونجا دیگه تایمی نبود که من با تو میشد من پلانو قطع کنم بگم تاپ استاپ روزا چیکار کنیم بگم. یعنی اونجا دیگه من تایمی برای مشورت با تو نداشتم. حقت میدم میدونی، ولی مثلا تایمای دیگه کسی نمیدونه کی میخواد به کی تو اسب تروی رای بده. دیروز همه میدونستن من میخوام رای بدم، پس همه آمادگی اینو داشتن که یک دفاعی برای خودشون داشته باشن دیگه. حقم داشتن، میتونستن همه به من رای بدن، من میشدم 7 تا رای، من به اون کسی که رای میدادم میشد 1 رای و ممکن بود که من برم بیرون. خب ولی من اینو به جونم خریدم. پس اینجای کار اگر یه ذره به این فکر کنید، اینجای کار پس من نمیخواستم رو دست بهتون بزنم. اینجای کار من به شما نشون دادم که من هم تیمی شما هم، من با شما روام، باهاتون اوکی ام و اومدم دارم میگم دیگه حالا هرچه بادا باد، یا رفتم بیرون که رفتم خیلی خوش گذشت، یا نرفتم بیرون دمتون گرم نگرم داشتید. من و ساحل با هم صحبت کردیم، من میتونستیم، ما حتی شاید تو هم اینو حس کرده بودیم، ما میتونستیم خیلی راحت سر رو بدیم بیرون، خیلی راحت. یعنی واقعا برامون کاری نداشت ستایی رای بدیم، ولی ما با شرف بازی کردیم، روی حرفمون وایسادیم، رای ندادیم. میدونی چون ما تو موقعیت هستیم و اینقدر فشار رومونه، به نظر من هر تصمیم بگیریم بی تقصیری، ولی حداقلش دیگه میتونیم با هم صادق باشیم، میتونیم دروغ نگیم به هم دیگه. آقا تو میخوای منو حذف کنی، بیا بگو. نهایتش اینه که منم به تو رأی میدم، جفتمون مساوی میشیم. مگر اینکه تو بخوای منو حذف کنی واقعا، مگر اینکه تو خورده شیشه ای داشتی. تو نوعی رو دارم میگم چون داریم با هم صحبت میکنیم، ولی این قضیه دیگه داره خسته ترمون میکنه، داره ناامیدترمون میکنه.
اگر من میخواستم تیم کنم خیلی راحت الان سحر اینجا نبود یا حتی سروش اینجا نبود یا هر کسی که داره رأی میده اینجا نبود. ولی میگم ما بازی نکردیم دیگه، ما بازی نکردیم و الان من دارم میبینم که بچه‌ها دارن چی کار میکنن. خیلی از این قضیه ناراحتم. الان تازه تلخیای حرفای من داره شروع میشه برای اونا، چون تا الان مخاطب من اونا نبودن، کسای دیگه بودن و اینا از من استقبال میکردن و من میگفتن 100 ما رو الناس مطمئنیم، همون چیزی که در مورد مسعود میگن، ما 100 رو الناس مطمئنیم، به مسعود مطمئنیم، تا زمانی که من نیام در مورد اونا نظر بدم. زمانی که من در مورد اونا نظر بدم و حرف بدی بزنم قطعا این نظر تغییر میکنه و قطعا ممکنه رأیشون من بشم. ولی این میتونم بگم تنها دلیلیه که اگر من ازشون یه حرفی بزنم به مزاجشون خوش نیاد به من رأی میدن. من اصلا به هیچ چیزی ارزششو نداره که بخوام پا رو عقایدام، اعتقادام یا شخصیتم بذارم، هیچ چیزی، و نمیذارم هیچ کسی اینو خراب بکنه. واسه همین دیشب تو روی خودت بهت گفتم پشت طرف میزنم، تو دارم میگم من به تو بی‌اعتماد نیستم، ولی من الان فکر میکنم میگم که مثلا من میخوام یه کاری بکنم تو این بازی، به نظرت روزا به سحر بگم یا نگم؟ میتونه به نظرت این رازو نگه داره یا نمیتونه نگه داره؟ آخه ببین راز خزانه فهم ولی به این فکر میکنم مثلا یه کاری کردن یعنی یه تیم کشی کنیم با علیه کسی دیگه. میفهمم، میگم بی اعتماد نیستم، ولی این فکر رو میکنم در مورد تو، پشتتم نمیگم، تو روتم دارم میگم و واقعیتشم این جلوی همه هم میگم اجازه نمیدم تو این جمع هیچ کسی دیگه با شخصیتم هم بازی کنه. من اون شب خیلی از دست امیررضا ناراحت شدم، حل شد رفت جمعش کرد، خیلی قشنگ جمعش کرد، تو هم میتونستی یه جوری جمعش کنی. تو حتی بعد اینکه رفتی رأی دادی فلان و اینا یه ساعت گذشت، میدونم یه ساعت تو راپورتاژ بودی، حتی نیومدی با من صحبت کنی بگی چرا مثلا تو از من دوری یا فلانی. من اومدم اینجا دارم شام میخورم، توی جمع دارین خودتون صحبت میکنین، یهو ترکیدم به تو گفتم نه تو چکین بودیم نه میکروفونی بود نه هیچ. پیام تو نگاه کن، بهت پیام دادم کجایی؟ زدی کجایی؟ آره پیدات کنم که جواب بده، جواب همون ندی که باید صحبت کنم. دقیقاً همون تایمی بود که من اومدم بیرون دیگه. آره تو اتاق برگشت که من اومدم صدا کنم، گفتم حالا باز بچه‌ها نگن چرا دارن دوباره تیم کشی میکنن. نمیخواستم حجمه رود باشه بگم باز دو تایی رفتن تنها با هم حرف بزنن. من ببین جلو تو دارم میگم، جلو هم میگم، جلو همه هم میگم، هیچکی با من هیچ تیمی تشکیل نده. من با هیچ کسی اینجا تیم نمیشم، نه میخوام خودم رو سفید کنم نه هیچی، من میخوام خودم رو بازی کنم. واقعا من آخه اصلا کاری که کردم نمیخواستم با تو بازی کنم. نه میدونم، من دارم مثلا فکر نکنم دیگه با روزا بازی کنم. مسعود از رو خوبیش منو انتخاب کرد، مثلا امیرحسین رفته بود من رفتم تو خزانه، سروش از روی عشق و محبتش منو انتخاب کرد فرستاد بیرون. من این عشق و محبتم دیگه میگم به همه، میگم منو انتخاب نکنین تو چیزی، من طاقت قرار گرفتن تو این شرایط رو ندارم. من گفتم رفتم خزانه، خدا رو شکر تموم شد، ولی من به خاطر خوبی بچه‌ها دوباره رفتم یه خزانه دیگر رو تجربه کردم. همونجا من حس تو رو درک میکنم، چون قلب من داشت میومد تو دهنم و من به عسل گفتم اگر به من قول میدی، تو هم باید این سوالو میپرسیدی ازش. گفتم عسل اگر به من قول میدی که من این آفر رو باز کنم و کسی حذف نشه، من اینو باز میکنم. ببین من یه چیزی بگم، کلا تو قصد خیر داشته باشی، قصد شر داشته باشی، این در نهایت مشخص میشه، اصلا نیازی نیست توضیحی بابتش بدی. هر کدوم از بچه‌ها که رفتن خزانه، صبح رفتن خزانه، شب رایگیری بوده. خب یعنی یه صبح تا شب بوده و مال ما 2 روز طول کشید. تحمل کردن 2 روز فیلم بازی کردن با شماهایی که من با شما رفیقم و دارم میگیم من و روزایی که با شما رفیقیم، میگیم آقا ما با شما تیمیم، اینجوریم، برای من سخته. من دیگه نمیتونستم بیشتر از این تحمل کنم. شاید اگه تا شب بود میتونستم تحمل کنم، ولی وقتی میشه فردا میشه تحمل کن، چرا نباید از همون اول بگی؟ به خاطر خزانه نباید میگفتیم، خزانه مخفی بوده و ما قرار شد نگیم که عسل پیش ما نبوده. اگر میگفتیم زشت میشد جلوی عسل. غیر از اینه تو خودت هم تو موقعیت خزانه بودی، خودت میدونی چه جوریه. بگیم ولی ما ظهرش تصمیم گرفتیم با آقای کارگردان تماهنگ کردیم، گفتیم آقا میشه من دارم نمیتونم، میشه ما به 2 نفر بگیم؟ گفتن اوکی به 2 نفر بگید. دوربینو میذاریم به 2 نفر بگید، بیننده ها هم ببینن که دارید به 2 نفر میگید. خب من یه سوال به 2 نفر گفتیم، بعد اومدیم تو جوکر. تایمی نبود که من همه شما رو جمع کنم که بعد تصمیم به این بگیریم با روزا که حالا به همه بگیم. و من اونجا احساسی برخورد کردم، دیگه تو چشای
بوتن نگاه کردم صورت من صورتم ریخ اصلا نتونستم تحمل کنم و واقعا گفتم و اونم اصلا بدون هیچ غرضی بوده، نه اینکه بخواستم روزا رو خراب کنم، نه اینکه بخوام نقشه‌ای بریزم که الان خودم رو فلان کنم، نه. و من اتفاقا وقتی رو بازی کردم و اومدم اعلام کردم لحظه آخر در واقع رو بازی کردم و حکممو اعلام کردم و همه شما میتونستید منو بزنید. سحر رو نمیپذیرم، حرفایی که میزنه نمیتونم بپذیرم که از روی صادقانه بوده، از روی سادگی بوده، قصدی نداشته، چون همه فکتا با هم دروغ در میاد برا من. حداقل الان تا الان هیچ چیز صداقتی من نمیبینم. اون رفتارهایی که دیده شده اصلا صادقانه نیست. من اگه به تک تک شما میگفتم همتون نمیگفتین به ماها گفتی که رأی بخری؟ نگفتم که نخوام رأییم بخرم، نه که ندونید. خب پیش قضاوت تصمیم بگیرید برای من رأی. این فکر رو نمی‌کردم واقعا، چون تو رو میشناسم. آفرین، تو نمی‌کنی. ولی خیلی‌ها الان روزا گفتی که منطقی هم میگه بیننده فکر می‌کنه تو رفتی به سروش بگی که رأی بخری. الو عذرات. سلام. من با شما دارم رو بازی می‌کنم، حکمم هم گفتم و آماده اینم بودم که اتفاقا خیلی هم گفتنش به ضرر من بود، چون همتون باید دفاعی از خودتون می‌داشتین، چون می‌دونستین هر وقت هر کی میره پیش حسب تروی کسی نمی‌دونه کی قرار رأی بده. ولی دیروز من اعلام کردم که من می‌خوام رأی بدم. همه هم می‌دونستید که سحر می‌خواد رأی بده. پس می‌تونستید آماده باشید. اگر توضیحات من قانع کننده بوده و متوجه میشید، یه ذره بالا پایین کنید، متوجه میشین که من بدون سیاست عمل کردم، نخواستم روزا رو ضایع کنم. گفتنم به مسعود به خاطر این بوده که دوستش دارم، اینقدر بهش اعتماد دارم، سعی کردم حداقل به یه نفری که عادله و عاقله و عادلانه تصمیم میگیره گفته باشم که بعد شما اعتماد اگه داشتی که عزیزم، من تا الان تو بس نبودم، از صبحم قرار بودم، تو اگه به من اعتماد داری اوکی، مرسی که این نظر داری. من گفتم اون اعتماده چیه؟ گزینه به من با خیلی فکر کردم در مورد این مسئله. من با یه جای این کار مشکل دارم. چرا به من نگفتی؟ چرا به تبسم نگفتی؟ چرا به الناز نگفتی؟ چرا سروش؟ چرا داری سروش رو انتخاب میکنی؟ سروشی که تا حالا 1 2 3 نفر رو بیرون کرده، اون قابل اعتمادته؟ اینجا میشه که ماها فکر میکنیم یه باندبازی هست. خودت هم میدونی که همه چیز سر جاش نیست در مقابل مسئله‌ای که دیروز اومده، من تو نمیخوای اینو قبول کنی. هر چی هم بیشتر صحبت میکنی در موردش بدترش میکنی. یعنی من گوش کن دیگه، الان بهت میگم. من صبح داشتم صداتو میشنیدم، برگشتی گفتی که از دستش ناراحت بود سروش، از ساحل حقم داشت بهش رای بدین. حقو کی به تو گفته تو بدی به سروش؟ من اینو شنیدم و میخواستم بیام، همون لحظه اونجا بودم. من کی گفتم اینو؟ چرا؟ گفتی که من رفتم به سروش گفتم سروش میخواست بهش رای بده، حقم داشت. این حقو کی به سروش داده؟ من واقعا هم نمیگم حق داری یا نه گفتی دیگه، من که از خودم دارم نمیگم، دارم بهت میگم. ببین شما وقتی که میری یه نفر دیگر میاره تو بازی خودت، نمیتونی بگی تو بازیش نیستی. کاری ندارم که میخوای موضع من در قبال سروش چیه، خودش بهتر از من. شما هیچ کدومتون در مورد با سروش حرف نمیزنید و من تو روش بهش میگم، خودش هم موضعمو میدونه و خود برام اظهار کرده که تا امروز چند نفر من اذیت میکردن تا تموم شد. منم دوست دارم اینو ببینم ازش برای خودم. ولی شما نباید میرفتی بعدش به کسی دیگه میگفتی و بدترین شخصی که به نظر، نه آدم بدی، بدترین شخصی که در این مورد، چون نظر شما ساحل بوده دیگه، درسته؟ شما رفتی به کسی گفتی که با ساحل مشکل داشته. من نگفتم بخوام به کی رأی بدم. تو به سروش نگفتی به کی میخوای رأی بدی؟ از من نپرسید، نه من اصلا اعلام کردم که من اصلا ازت نمیپذیرم. اجازه بده من ازت اینو نمیپذیرم. ببین باز داری بدترش می‌کنی. دوربینا هست مسعود، من تایمی که داشتم میگفتم روزا هم بود. ندارم. من بیرون دوربین کار دارم. خیلی سحر و سروش دارن دوتایی یه گوشه بدون دوربین با دوربین دیده میشن. حتی میتونم بگم بیشترین زمان بعد از اینکه ضبط ما تموم میشه و ما همه میخوایم بریم استراحت بکنیم، نه دوربینی هست نه میکروفونی هست، خیلی دارن با هم دوتایی حرف میزنن و من همیشه حواسم هست، متاسفانه همیشه هم به چشمم میخوره. ما اینجا بیرون دوربین صحبت نمی‌کنیم. دوربین به سروش مزله رو نگفتم، من جلوی دوربین با روزا خب اگه اینجوری من نبودم، من با مسعود پا شدم اومدم تو دیگه. من همینو میگم من اومدم تو جمع بچه‌ها قرار. یعنی الان تو فکر می‌کنی من به سروش گفتم که بیا به ساحل با هم رای بدیم؟ بله تو چشت بده. بله اشتباه کردم. توی ذهنم و تصوراتم این بود که بازم از روی 20 سیاست بودنم گفتم بیام بگم که بچه‌ها اعتماد کنم، بدونن که من باهاشون روم و هر اتفاقی که اونجا افتاده رو باهاشون در میون گذاشتم. اما گفتنم به ضرر خودم تموم شد
که الان اینجای کار مسئولی که برای من برای 100 بودم من شدم 0. مسعود به من میاد میگه که تو اومدی به من گفتی، اصلا باورم نمیشه واقعا. مثلا واقعا 1% هم بهش بگی نگردم. من انقدر از ته دلم دوست داشتم به مسعود بگم، چون دوست انقدر مورد اعتمادم بود. میگن همیشه نباید زیاد اعتماد کنی. منم من ببخشید حرف ازت منم این نمیپذیرم. فکر حداقل اگه میخوای بگی بگو مسعود من به این خیلی قشنگ‌تره، میخوام بهت یه چیزی رو بگم که هم سنگا رو وا بکن. بچه‌ها من در یک وضعیت فشاری بودم و میترسیدم از اینجا حذف بشم. تصمیم گرفتم کسی رو که متمایل به رأی دادن رو انتخاب بکنم بندازم بیرون. تو اومدی پیش من آدمی نبودم که بخوام با دست تو رأی بدم، نه تو با هیچ کدوم از ازتم نخواستم. تو این من ویلا گوش کن. تو اینقدر من عصبی کردی از دیشب به خاطر اینکه از تو بیشتر از هم میتونم ناراحت بشم. انقدر عصبیم کردی، انقدر ناراحتم کردی که نمیتونم باز آنچنان خودم رو کنترل بکنم. تو اومدی پیش من، دیدی من آدم تو نیستم که بخوام این کارو بکنم. 10 ثانیه حتی من این فکر رو میکنم که تو شب قبلش هم با سروش صحبت کرده باشی، چون من دیدم زمانی که اومدی یک تایمی که تایم خیلی زیادی رو 2 نفر اونجا داشتین صحبت میگه، هیچ ربطی هم به دوربین نداشت. من جلوی دوربین به سروش گفتم من اگه میخواستم که سیاست داشته باشم مثلا کارش یه SMS بود. ما شبا از ساعت 10 شب به بعد اینجا آفیم. من اگه میومدم بهت میگفتم خیلی خوب حالا که اومدی من مشکلتو حل میکنم، من برای سروش فکر دارم، بیا 2 نفری بهش رأی بدیم. فکر کن چند ثانیه بعد جواب بده. چی میگفتی به من؟ نسبت به سروش نه کلمه جدیدی نگو، یه آره یا داری نه. میگی سروش. خب من الان اومدی پیش من، دیروز صحبت کردی اونجا، گفتی مسعود من همچین مشکلی رو دارم و من باید یک نفر حل بکنم. منم به عنوان کسی که اینجا اومدی پیشش میگم بله از نظر من سروش رفتارش باگ داشته و خیلی کارهایی کرده که از نظر من تو عرف نبوده. من میام پشت تو، بیا با هم دیگه 2 نفری 2 تا رأی میدیم به سروش تمامش کنیم. خب نمیکردم این کارو. من بعد خودم چرا به نسبت سوال سروش کردی؟ خب تو من بعد به سروش فکر کسی بودی که سر می‌داشتم. شام اومدی حال سروشو گرفتی اول بسم الله. چرا داری این کارو میکنی؟ سر با خودت. من نمیفهمم. ما شبی که نشستیم اینجا تو به عنوان پارتنر من اینجا نشستی، برگشتی گفتی سروش رفتار تو خیلی زشت بود، کارهای چیزی کردی که همه بچه‌ها با هم موافقن، هیچ حرف نزد. گفتش که کی موافقه؟ من اون شب حرف نزدم. من کی به سروش گفتم رفتار اشتباه بود؟ چرا زمانی که من دیگه زمانی که با محسن زمانی که با محسن داشت اون چون تو اصلا چیزایی که میگی یادت نمیاد. تو اینو میخوای چیزایی که بگیری یادت میاد. همیشه هم گفتم، به خودش هم گفتم اینجای کارت اشتباه بوده که نیومدی با هم هماهنگ کنی. من یکی از دلایلی که نمیخواستم صحبت بکنم از دیشب تا الان ازتم فرار کردم، گفتی بیا صحبت، اونم رفتم صحبت نکردم به خاطر اینکه میدونم حرفایی که بزنم بعد خوشایند نیست. تو جمعم هر چی بیشتر حرف بزنم تو به من جواب درستی نمیدی، میخوای جواب دیگه بدی و دارم بهت میگم خواهر من. الان من دیروز اومدم به تو گفتم آیا از تو خواستم که رأی بدی، من فقط برای تو با روزا تعریف کردم. مگه راه چاره تو غیر از رأی دادن؟ راه چاره‌ای نبوده. من با یک رأی هم نجات تو راه چاره. من با یک رأی هم رأی میرفت. تو چه نرفتی با من صحبت کنی؟ با رأی هم تو از کی تا حالا با سروش فکت من این بود که سروش ما رو به این جا دعوت کرده و به من اعتماد کار از داشته. سروش می‌خواست تو رو بفرسته تور تفریح. ما تفریح. اعتماد داشته ما هم بهش بگیم. اگر قرار بود اصلا به این قضیه فکر اگر نکردم. میگفتم ما قرار یه نفر بفرستیم تو چا سروش اول ساحل شما دارید به این قضیه فکر کنید. من نظرم دارم بدید. اصلا من به این قضیه فکر نکردم. الان مثلا من اصلا انتظار نداشتم که مسعود در مورد من اینجوری فکر کنه. من که اصلا 100 بودم رو مسعود، واقعا هنوزم هستم و بودم، یعنی منظورم که هستم، با اینکه شاید اون رو من 100 نباشه. سروش می‌خواست تو رو بفرسته با رضا تور تفریحی، من می‌خواد بفرسته برای رأی گیری. مگه اگر میگفتن قرار یه نفر از این بالا خودشو پرت بکنه پایین، میگفت اول ساحل. انتظار من زیاد، تقصیر منه. من انتظار از آدم‌ها زیاد دارم و من یهو خیلی زیادی با آدم‌ها اینجوری میشم. فکر می‌کنم اعتماد این آدم دیگه همون آدمیه که من میدونم. همه چی رو میگم ولی اشتباه میکنم. همیشه هم تو زندگیم همین بودم. همه چی رو گفتم، در نهایت آخرش به ضرر خودم شده، چون ازش استفاده شده بر علیهم. الان همین اشتباه کردم، همون جوری که لوکاس بهم گفت حواست باشه باز دوباره خودت سعادت رو نشون نده، باز با همه زود دوست نشو، به همه زود اعتماد نکن، ولی باز نتونستم دیگه. من اینم دیگه، من اینجوری بزرگ شدم. مامان بابای من به من یاد ندادن که من سیاست داشته باشم. واقعیت همینه. همیشه هم میخورم ضربشو، ولی بلد نیستم دیگه چیکار کنم دیگه. حداقل خودمم شهامتشو دارم که خودم باشم.
روی فرش قرمز تمام مار شو میشه وسوسه میکشه تو رو عقب چشمات مثل آسمون آبی بود پر از مهربونی و آرزو بوی پول اومد و سیاه شد خیلی که پر بود از عشق و نور رفیقای دیروزت رقیبای امروزت پشت حبل خنده خنجرها پنهونم روی فرش قرمز تمام بارشو میشه وسوسه میکشه تو رو